با سلام، با اپوزیت 20 در خدمتتون هستم. این برنامه به صورت هفتگی تهیه میشه و هدف اصلی از تهیه این برنامه هم اطلاع رسانیه. هفته‌ای که گذشت هفته نسبتاً آرومی بود، بدین معنی که سیاستمداران در سطوح بالا در ایران هیچ کدوم اظهار نظر خاصی نکردن. به همین دلیل هم اپوزیت این هفته ابتدا به تبیین برخی از سخنان هفته گذشته آقای روحانی که در برنامه هفته پیش از قلم افتاد میپردازه و بعد اظهار نظر رئیس قوه قضاییه راجع به حقوق بشر اسلامی، افتتاح پل و چند خبر دیگه. آقای روحانی رئیس جمهور فعلی در مصاحبه تلویزیونی هفته گذشته خودشون حسابی از خجالت دولت قبلی در اومدن. به همین دلیل هم دکتر احمدی نژاد که متخصص مناظره هستن درخواست مناظره تلویزیونی کردن. جواب دولت فعلی هم این بود: ما قطعا درگیر این مباحث نخواهیم شد. اصلا نه قصد جناب آقای رئیس جمهور اینه که ما بیاییم دوباره واشکافی بکنیم اون آمارها رو و یا مطالب بیشتری در این خصوص بگیم. من فکر میکنم جامعه نیاز به آرامش داره. یعنی بخب بابا حل نداریم. البته قبل از این روزنامه ها اساساً از این پیشنهاد دکتر احمدی نژاد استقبال کردند. بله، با همین تیترهایی که ملاحظه میکنید. بگذاریم برگردیم به مصاحبه تلویزیونی آقای رئیس جمهور. خلاص آقای روحانی در طول این مصاحبه با دادن آمار و ارقامی بیکفایتی دولت قبلی رو اثبات کردند. عمدتاً مربوط به بی‌تدبیری بود مشکلات اقتصادی ما. در ضمن سیاست‌های دولت قبلی رو هم خیلی زیرکانه یه جورایی به باد تمسخر گرفتن. شما ببینید درست در شرایطی که ما میرفتیم به سمت تحریم و دولت هم میدونست به سمت تحریم میریم و میگفت تحریم همون کاغذ پاره بیشتر نیست، وابستگیش به خارج در بخش اقتصادی بیشتر میکرد. گرفتین؟ منظورم همون کاغذ پاره بوده. خلاص آقای دکتر روحانی در طول این مصاحبه به غیر از گیر دادن به دولت قبلی یه سخنان دیگری هم فرمودن. سرمایه انسانی بسیار بزرگی ما داریم در خارج از کشور. انشالله همه اونها میان کمک میکنن و کمک کردن تو این چند ماه و کمکشون رو اضافه میکنن. حالا منظور کمک مالی و اقتصادی که نیست، معمولا ما بهشون به عنوان سرمایه اقتصادی یا مادی نگاه کردیم. به هر حال کشور مال خودشونه، کمک مالی هم بکنن کشور مال خودشونه، کمک علمی هم بکنن کشور مال خودشونه، حمایت معنوی هم بکنن کشور مال خودشونه. ایرانی‌ها یه قدرت بزرگی در دنیا هستن. بله، این ایرانی‌ها که قدرت بزرگی در دنیا هستن، یعنی وقتی از ایران خارج میشن شکوفا میشن یا شکوفاتر میشن، زمانی که برای دیدار از خانوادهشون به ایران برمیگردن یه دفعه سر از زندان اوین در میارن. برای مثال همین امیدخان کوکبی، ایشون شاگرد اول دانشگاه بودن، بعد در مقطع دکترا در یکی از دانشگاه‌های آمریکا قبول شدن و زمانی که برای دیدار خانوادهشون به ایران برگشتن به زندان اوین منتقل شدن و الان 2.5 سال که اونجا دارن آبخونک میخورن. امید کوکبی دانشجوی مقطع دکترای رشته فیزیک نور یکی از دانشگاه‌های آمریکا پس از بازگشت به ایران توسط نیروهای امنیتی دستگیر و به اوین منتقل شد و بعد از حدود 2 سال که در زندان بود تازه حکمی برای اون صادر شد که اون رو به 10 سال زندان محکوم میکرد. میدونید چرا؟ چون ایشون درخواست نظام مقدس برای همکاری رو رد کرده بود و بهشون گفته بود که تا درسم تموم نشده نمیتونم جواب بدم. به همین دلیل ایشون به اتهام جاسوسی به 10 سال زندان محکوم شدن. در حکومت عدل علی، حقوق بشر اسلامی. خلاص آقای روحانی، اگر صدای این برنامه به گوشتون رسید که فکر میکنم میرسه، امید کوکبی رو دریابید. درست نیستش که دانشمند جوان کشور در اوین خاک بخوره. اما ایشون در طول این مصاحبه صحبت‌های امیدوار کننده‌ای هم کردن. از این بعد شما خواهید دید که توافقات با کشورهای خارجی، سرمایه‌گذاری‌ها، شما تردید نکنید، سرمایه‌گذاری‌ها بیشتر میشه در ایران، فعالیت‌های اقتصادی بیشتر میشه. اینکه آقای روحانی با این اطمینان از اومدن شرکت‌های خارجی به ایران و سرمایه‌گذاریشون صحبت میکنه، یعنی که ایشون مطمئن هستن که تمام تحریم‌ها برداشته خواهد شد و این هم میسر نخواهد شد مگر اینکه روابط ایران و آمریکا عادی بشه. یعنی مثلا سفارت آمریکا تو ایران باز بشه، یه چیزی تو همین مایه‌ها.
اما مقوله دیگه‌ای که ایشون در اون زمینه حرفای بسیار امیدوار کننده زدن مقوله فرهنگ بود. سیاست این دولت این هست که مداخلاتش رو در امر فرهنگ به حد اقل ممکن برسونه. یعنی دقیقاً چجوری؟ تصدیگری دولت در امر فرهنگ باید به حد اقل ممکن برسه. تصدیگری دولت یعنی همین مجوزهای وزارت ارشاد دیگه. خب انشالله که همینطور بشه، این مجوز ندادن ها بالاخره تموم بشه. ولی اون موقع بحث فیلتر کردن چی میشه؟ دولت نظرش اینه هیچ فیلتری بهتر از افکار عمومی مردم نیست. منم مثل این خبرنگاره همینجوری خشکم زده. یعنی در نظام مقدس به افکار عمومی مردم حق انتخاب داده میشه؟ فیلم خوب رو، هنر خوب رو گروه‌های از جامعه انتظار ویژه از شما دارن، به خصوص اونا رو چجوری شما میگن آقا آقای دولت این چه فیلمیه، این چه کتابیه، با اونا چیکار می‌کنین؟ وقتی یه فیلم ساختن مردم نرفتن ببینن، بی‌اعتنا شدن، اون فیلمساز خودش میدونه باید چی کار بکنه به هر حال. بله. اتفاقا همیشه اون فیلمایی که مردم بیشتر دوست دارن برن ببینن فیلتر میشن، مجوز بهشون داده نمیشه یا لغو مجوز میشن. با اصحاب فرهنگ ما میخوایم آشتی کنیم و این دولت آشتی کرده. شما امروز میبینید ما تو فرهنگ کار زیاد نکردیم. چرا همه خوشحالن اصحاب فرهنگ؟ برای اینکه فضای امنیتی رو یه خورده بردیم کنار. البته یه خورده دیگه، یه خورده بردیم، بقیه‌اش هم انشالله میبریم. اینم از اون حرفای کلیدی بودا. ضمن اینکه یه وعده‌ای دادن، تایید کردن که فضای فرهنگ کشور فضای امنیتی بوده و نظام مقدس هم با فرهنگ قرار بوده. دولت اول آشتی کرده با همه اهل فرهنگ و این آشتی خودش ادامه میده، رابطه خودش تعمیق میبخشه، حمایت میکنه، کمک میکنه. مثل خانه سینما یک دو جای دیگه هم شرایط مشابه داره. خانه سینما که باز شد خیلی سریع. برای اونها انشالله هر خانه‌ای که باید باز شه، شما که مردم ما کلید که دارن به هر حال، اگر قفل دیگری هم هست، این کلیدایی که مردم به شما دادن یک به یک، که پس اراده‌ای برای باز کردن اونها هم وجود داره. حتما. پس اراده‌ای وجود داره تا در اون خونه هم باز شه. چه جالب. بعد مردم خودشون کلید دارن. پس کلید شما چی میشه؟ اگه مردم نمی آمدن اون حضور فعال پیدا نمی کردن کنار صندوق ها رو، ما کلید داشتیم. کلید حضور مردم هست، کلید حمایت مردم هست. آها، پس کلید حضور و حمایت مردمه. یعنی اگر یه جاهایی کلید شما نتونست یه قفلایی رو باز کنه، روی حمایت مردم و حضور مردم حساب میکنین. مردم شنیدین؟ به هر حال من امیدوارم که شما به این وعده هاتون عمل کنید. تمام وعده هایی که من به مردم دادم، پای وعده خودم ایستادم. باشه، ما هم باور میکنیم، چاره دیگه ای نداریم که، بالاخره باید امیدوار باشیم دیگه. اما قبل از اینکه این بحث رو تموم کنیم، این ویدیو رو ببینین. بی ارتباط با وعده دادن نیست. قرار بود میزان رأی ملت باشد، نه آنکه چند نفر به جای ملت و به نام ملت تصمیم بگیرند و چنان دایره اراده خود را تنگ کنند که پیشگامان انقلاب و دفاع مقدس نیز خارج از صلاحیت قرار گیرند. قرار بود مجلس با رأی واقعی مردم شکل بگیرد و اصاره فضائل ملت باشد، نه آنکه نمایندگان مردم نیز از صافی نظر و سازماندهی اصحاب قدرت در حکومت بگذرند. قرار نبود فقط در تریبون‌های جهانی مثل سازمان ملل برای نبودن آزادی در آمریکا و اروپا فریاد برآوریم و اشک حسرت بیفشانیم، اما حقوق اساسی و انسانی شهروندان ایرانی را از یاد ببریم. بله، بخشی از ویدیو کلیپ قرار ما این نبود که مربوط میشه به سخنرانی آقای محسن میردامادی در مجلس ششم رو ملاحظه کردید. توصیه میکنم که برین این ویدیو رو کامل ببینید. کافیه در سایت یوتیوب کلمه قرار ما این نبود رو سرچ کنید یا جستجو کنید و به این ویدیو میرسین. واقعا خجالت آوره که یه همچین ویدیویی در یوتیوب بعد از 4 سال 10,000 تا بازدید هم نداشته. اما مثلا رقص دختر زیبای ایرانی 1,800,000 تا بازدید داشته.
خبر بعدی راجع به اعتراض آقای صادق لاریجانی به قطعنامه نقض حقوق بشری که بر علیه ایران صادر شده است. گزارش‌های ناصحیح، ناصواب، استنادهای غیر دقیق، این که انسان یه عده‌ای بنشینن در یک کمیته‌ای ادعا کنن در کشور شما بی محاکمه افراد رو زندانی میکنن، خب این دروغ بزرگی است. این دروغ بزرگی است یا همینی که شما الان دارین میگین؟ همین امید کوکبی که جلوتر بهش اشاره شد، بعد از حدود 2 سال که تو زندان بود براش حکم صادر شد، 10 سال زندان به اتهام جاسوسی. آقای منصور اوسانلو بیش از 7 ماه تو زندان بود بدون اینکه هیچ حکمی برای صادر بشه. آقای ابراهیم مددی بیش از 4 ماه تو زندان بود بدون اینکه هیچ حکمی برای صادر بشه. بسیاری از زندانیان جنبش سبز، یعنی تقریبا بیشترشون، ماها تو زندان بودن تا تفهیم اتهام بشن و بعد تازه حکم براشون صادر بشه. اصلا چرا راه دور بریم؟ همین آقایان موسوی و کروبی و خانم رهنورد بیش از 1000 روزه که در حصر خانگی یا همون زندان خانگی هستن بدون اینکه اصلا محاکمه شده باشن. اینها گزارش های ناصوابی هستند؟ اینا دارن دروغ میگن؟ دروغ بزرگی است. حالا البته ممکنه یک قاضی یه تخلفی بکنه، یک گوشه از کشور 2 روز هم کسی بازداشت بی دلیل کنه، خب ما باش برخورد میکنیم. یکی از موارد برخورد همینه. عجب آدم راستگویی هستین شما. این که ما مضمون قرآنی خودمون رها کنیم برای یک قطعنامه حقوق بشری، خب این که تقاضای بی مبناییه. این که بیان در یک قطعنامه‌ای ما رو محکوم کنن، در واقع داره محکوم میکنن چرا شما معتقد به اسلامید. لبش اینه. تو قرآن نگفته نباید دروغ بگید که شما الان دارین میگین؟ فقط گفته باید سنگسار کنید یا حکم اعدام برای بچه زیر 18 سال صادر کنید. تو قرآن نگفته نباید به کسی دشنام بدین که این مقام معظم رهبری از صبح تا شب دارن با عباراتی مثل سگه ها رو نجس و حرومزاده بعضی‌ها رو مورد نوازش قرار میدن؟ در حقیقت شما برداشت خاص خودتون رو از اسلام دارین و این قطعنامه هم بر علیه همون برداشت ضد انسانی شما از دین صادر شده. خبر بعدی راجع به یک زلزله در استان بوشهره. هفته گذشته یک زلزله با قدرت 5.7 در مقیاس ریشتر شهر برازجان را لرزاند. در این زلزله 8 تن کشته شدند. 5.7 در مقیاس ریشتر، 45 تن مصدوم شدند و 250 واحد مسکونی آسیب دید. نکته قابل توجه راجع به این خبر اینه که معمولاً زلزله‌های زیر 6 در مقیاس ریشتر تو کشورهای پیشرفته و حتی نیمه پیشرفته حتی خرابی هم به بار نمیاره، چه برسه به اینکه کشته بده. یعنی ما که انقدر پیشرفته هستیم و انرژی اتمی داریم و اتمو داریم میشکافیم و با 6 قدرت بزرگ جهان وارد مذاکره میشیم و انرژی هسته‌ای هم حق مسلممونه و تمام کشورهای بزرگ جهان رومون حساب میکنن و ازمون حساب میبرن، که نباید با یه زلزله 5.7 این همه آسیب ببینیم. یعنی خونه‌های مستحکم که در برابر زلزله 5.7 مقاوم باشن حق مسلم ما نیست. آقای روحانی به بازدید از آسیب دیدگان این زلزله رفتن و بعد از اون به عسلویه رفتن و اونجا یه حرفایی زدن. عسلویه توانمنده که کشوری رو اداره کنه. خب 10 فاز به ثمر رسیده عسلویه یک درآمدی نزدیک، البته ما بخوایم بگیریم کسی به ما نمیده این پول رو. آقای زنگنه به ما نمیده. آقای زنگنه به شما نمیده؟ پس به کی میده؟ آهان، به ایشون. خب حالا چقدر هست این درآمد؟ ولی به هر حال 10 فازی که ارزش درآمدیش در سال حدود 40 میلیارد دلاره. حدود 40 میلیارد در سال؟ پس چرا وضع مردم آخه؟ پس این پولا چی میشه؟ یعنی اینقدرش هم به مردم همون منطقه نمیرسه؟ و تکمیل این فازها در آینده قادر یک درآمد 100 میلیاردی برای کشور برنامه بیاره. تکمیلش که البته فقط به دسته شرکت‌های آمریکایی ممکنه،
درآمد بیش از 100 میلیارد دلاری به ارمغان میاره برای ما. یعنی ما هیچی از کشورهایی مثل قطر و امارات و کویت و عربستان کم نداریم، فقط سیاستمدارای کشورمون دارن نابودش میکنن و این همه فقر و رنج و گرفتاری رو به ما تحمیل میکنن. آخرین خبری که این هفته بهش میپردازیم خبر افتتاح یک پل بود که کم مونده بود از رئیس جمهور بورکینافاسو هم دعوت کنن که در مراسم افتتاحیه این پل شرکت کنه. من نمیفهمم کشوری که اینقدر پیشرفته است، انرژی هسته‌ای داره، دارای منشور حقوق بشر اسلامیه، چرا باید افتتاح یه پل 7 کیلومتری اینقدر مهم باشه؟ تو اخبار سراسری بیاد، این همه آدمو بیارن افتتاحش بکنه، این همه روش مانور تبلیغاتی بدن. آغاز به کار پل 2 طبقه صدرو اعلام. آخه ایشون مهندسن، شهردارن، پلیسن، ایشون چیکارن که باید بیان تو افتتاحیه این پل سخنرانی کنن؟ یعنی حالا مثلا اگر تو حوضدار نشسته بودن یه حرفی، ولی آخه سخنرانی. این پروژه با تدبیر و ساماندهی و طراحی مهندسین ایرانی صورت گرفت. اجرای اون هم به وسیله مهندسین و افراد حرفه‌ای داخلی صورت گرفت. متوجه شدین چه اطلاعات مفیدی دادن؟ این تازه برجسته ترین قسمت از سخنرانی ایشون در این مراسم بود که توسط همکارانم در 23 انتخاب شده بود. خودتون حساب کنین که بقیه صحبت‌های ایشون در چه سطحی بوده. اما نکته قابل توجه اینه که همین ایشونی که در این مراسم افتتاح پل حضور پیدا کردن و سخنرانی کردن، 2 روز بعد در رأس یک هیئت دیپلماسی به مسقط پایتخت عمان سفر کردن. عمان هم که خودتون میدونین چه نقشی داره، کبوتر نامرسانه بین ایران و آمریکا. حالا اینکه آقای علی لاریجانی از طرف کی رفته بودن عمان به ما زیاد ربطی نداره. البته اتفاقات قابل توجه دیگه‌ای هم این هفته رخ داد، مثل دستگیری اعضا و کارکنان وبسایت نارنجی که ما آخرش هم نفهمیدیم که برای چی اینا دستگیر شدن. دستگیری 16 فعال سایبری مرتبط با بیگانگان در کرمان. معاون دادستان کرمان گفته اتهام این افراد که در قالب یک شبکه پیچیده امنیتی رسانه‌ای فعالیت می‌کردند، اقدام علیه امنیت ملی از طریق همکاری با شبکه‌های بیگانه و تولید محتوا برای رسانه‌های ضد انقلاب به منظور براندازی نظام جمهوری اسلامی. یعنی چند تا جوون 25 ساله که یه وبسایت در مورد فناوری درست کردن چرا باید دستگیر بشن؟ یعنی واقعا نظام مقدس با این همه دبدبه و کبکبه و اقتدار از 4-5 تا جوون میترسه که براندازی بشه؟ خبر دیگه هم راجع به بسته شدن پرونده قتل ستار بهشتی بود که واقعا جای تأسف داره و این کاریکاتور مانا نیستانی گویای عمق این فاجعه است. باشد تا صدای دادخواهی مادر ستار به گوش دادستان‌های جامعه ما برسه و البته جامعه هم در برابر اینجور بی‌عدالتی‌ها بی‌تفاوت نباشه. برنامه این هفته در همین جا به پایان میرسد این دفتر، ولی حکایت همچنان باقی است. از دوستان در تلویزیون اندیشه و شما که تا الان با برنامه همراه بودین کمال تشکر رو دارم. تشکر ویژه دارم از دوستانی که در صفحه فیسبوک برنامه من رو مورد لطف خودشون قرار میدن. به صفحه فیسبوک برنامه سر بزنید و من رو از نظراتتون راجع به برنامه آگاه کنید. تا دیدار دیگر، شب خوش. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.